تمرینات کگل برای بانوان مبحث امروزمون که یک مبحث بسیار مهم هستش، پرطرفدار، که خانوم ها اکثرشون نیاز دارن که روی این تمرینات متمرکز باشن. امروز قراره که به طور کامل راجبش براتون صحبت بکنم که این تمرینات اصلا چی هستن، چه مراحلی دارن و اینکه دقیقا روی کجا اثر میذارن و چه فایده هایی دارن و اینکه اصلا کیا نیاز دارن که این تمرینات رو انجام بدن و چرا اصلا ما تمرکزمون توی این ویدیو روی بانوان هستش. با من همراه باشید. خدا میخوام راجع به این براتون صحبت کنم که چه کسانی نیاز دارن که تمرینات کگل رو انجام بدن و اصلا این تمرینات روی کجا تمرکز داره. تمرینات کگل که حالا کیگل هم تلفظ میشه روی عضلات کف لگن تاثیر میذاره که pelvic muscles گفته میشه بهشون. این عضلات در محدوده کف لگن قرار دارن، همونطور که از اسمشون پیداست، ولی محدوده های مشخصی رو در بر میگیرن و اگر که ضعیف باشن به هر علتی خیلی از عوارض رو ممکنه که ایجاد بکنن. برای مثال خانم هایی که زایمان های مکرر دارن ممکنه که این اتفاق براشون بیفته، این عضلات ضعیف بشن و مشکلاتی مثل تکرر ادرار یا همون لیک ادرار براشون ایجاد بشه. یا مثلا کسانی که افتادگی مثانه، رحم، پروستات دارن، این افراد هم خیلی در معرض این قضیه هستن که در نهایت دچار تکرر ادرار میشن. و افرادی که شغلشون طوریه مثل وزنه بردارها که بار سنگین زیاد بلند میکنن، این افراد هم در معرض این مسئله هستن. یا افرادی که چاق هستن، چاقی خیلی مفرط دارن، باز اون وزنشون میتونه که باعث این قضیه بشه. پس بنابراین گروه های زیادی در معرض این قضیه قرار میگیرن و عضلات کف لگنشون ممکنه که دچار ضعف بشه. پس بنابراین تمرینات امروز به درد این افراد میخوره. حالا چرا مبحث بانوان رو ما مطرح کردیم؟ به خاطر اینکه شما باید این محدوده عضلات کف لگن رو در خانم ها و آقایون جداگانه جستجو بکنید که امروز مبحث ما خانم ها هستن. حالا انا میخوام براتون صحبت بکنم راجع به اینکه اصلا این عضلات کف لگن رو چجوری پیداشون بکنیم. برای اینکه اینا رو پیدا کنید 3 مرحله داریم، یعنی 3 قسمت مختلف رو دقیقاً باید روش کار کنید. بخش اول یا مرحله اول محدوده مقعد شما هستش و اگر که میخواید که این رو به درستی پیدا بکنید باید احساس کنید که میخواید از خروج گاز از مقعدتون جلوگیری بکنید. چجوری این کار رو میکنید؟ اون اسفنکتر رو که در واقع منقبض میکنید و کمی هم به داخل میخوام بکشینش. پس بنابراین همین الان که نشستید و دارید این ویدیو رو میبینید این تمرین رو انجام بدید که با هم مرحله اولش رو همونجوری که نشستیم انجام بدید. فقط این که دقت کنید که اصلا هیچ تغییری توی بالاتنتون نباید ایجاد بشه، یعنی کاملا داخلی هستش. پس بنابراین خروج گاز رو میخواید که پیشگیری بکنید از مقعدتون، هم منقبض میکنید و هم کمی به داخل میکشید اون قسمت اسفنکتر مقعدتون رو. پس این مرحله اول هستش از اون محدوده عضلات کف لگن که اطراف مقعد رو در بر گرفته. بخش دومش در خانم ها اطراف واژن هستش، یعنی ورودی رحم شما که باز اون رو هم دقیقاً محدودش رو پیدا میکنید تو مرحله دوم و اون قسمت رو هم منقبض میکنید، دهانه واژن یا رحم رو، و به داخل هم میکشید که انگار که به طرف نافتون داره کشیده میشه و در ظاهر وقتی که نشستید هیچ تغییری دیده نمیشه، اما دقیقاً دارید رو اون نقطه متمرکز میشید و اون رو هم منقبض میکنید و هم به داخل میکشید. همین الان که من دارم میگم این رو تمرین کنید. حالا توی این مرحله دوم احتمالش زیاده که مرحله 1 هم اتفاق بیفته که چه بهتر، یعنی مقعد و بعد قسمت واژن رو، دهانه واژن رو با همدیگه منقبض میکنید، به داخل میکشید که خیلی هم عالی هستش. حالا اینم که یه مقدار تمرین کردید، بخش سوم که معمولا فقط به اون اشاره میشه ولی اینها با همدیگه یک مجموعه کامل رو به شما ارائه میدن که موفق بشید تمام عضلات کف لگن رو به خوبی منقبض کنید و به طرف بالا هدایت کنید. یعنی قسمتی که ادرار شما خارج میشه، قسمتی که ادرار میکنید، حالا تصور میکنید که مثلا بیرون هستین و میخواین جلوی ادرارتون رو بگیرید. دقیقا کجا رو منقبض میکنید؟ اون قسمتی که ریزش ادرار اتفاق میفته، اون قسمت رو هم کامل منقبض میکنید. پس این 3 مرحله، محدوده مقعد، محدوده واژن و محدوده محل ریزش ادرار. حالا
الان که 3 مرحله رو یاد گرفتیم قشنگ میتونیم اینها رو با هم دیگه انجام بدیم. یعنی مقعد رو منقبض میکنیم، به داخل میکشیم، با من انجام بدید. بعد قسمت دهانه واژن و بعد قسمت محل ریزش ادرار. حالا این تمرین رو حتی شما مثلا میتونید که در طول هفته هم موقعی که دستشویی میرید و سر دستشویی نشستید بذارید که اول ادرارتون بره، بعد وسط ادرار رو با این تکنیک در واقع هی قطع میکنید که دقیقا اون محل ریزش ادرار رو، محدوده اطرافش رو بتونید که پیدا بکنید. شما در طول روز این 3 مرحله رو تو وضعیت‌های مختلف، مثلا ایستادین دارین غذاتون رو هم میزنین، یا تو صف وایستادین منتظر اتوبوس هستین، یا مثلا نشستید جلوی تلویزیون، یا سر کارتون حتی هستید، میتونید خیلی راحت انجام بدید و هیچ محدودیتی نداره. و میتونید که با 3 ثانیه شروع بکنید، یعنی که این انقباض رو که انجام دادید در حدود 3 ثانیه نگه دارید و بعد رهاش کنید و مثلا 10 دور که انجام دادید این میشه یک دور کامل شما که در طول روز میتونید این رو 3 دور برای خودتون تکرار بکنید و کم کم تایمش رو میتونید که افزایش بدید، حتی به 10 ثانیه برسونید. منتها به تدریج این کار رو کنید که بهتونم فشار نیادش. ضمن این که ما براتون اینجا یه ویدیو هم میذاریم که آقایون هم بی بهره نباشن، ویدیویی که برای سلامت رحم و پروستات هستش که آقایون هم تمرین داشته باشید. لینکش هم براتون میذاریم توی دیسکریپشن که بتونید تمرین بکنید، هم برای خانم ها و هم برای آقایون. خب حالا که اینها رو گفتیم، یه نکته مهم رو هم راجع به فایده های تمرینات کگل خدمتتون بگم. اونم بحث بهبود ارگاسم هستش، کلا بهبود روابط جنسی. پس بنابراین هم در خانم ها هم در آقایون وقتی که تمرینات کگل انجام بشه و اون ضعف عضلات کف لگن برطرف بشه، حتی به بهبود رابطه جنسیشون بسیار کمک میکنه. حالا که فایده هاشو با هم دیگه شنیدیم و یه سری تمرینات تئوری رو با هم مرور کردیم، میخوام 2 تا تمرین عملی خیلی ساده که حتی تو رخت خوابتون با لباس خوابتون هم میتونید انجام بدین و بهتون آموزش بدم. خب حالا 2 تا تمرین خیلی راحت رو میخوام بهتون آموزش بدم که تو رخت خوابتون با لباس خوابتون هم میتونید چه صبح چه شب چه هر موقعی که دراز کشیدین انجامش بدید. ببینید به این شکل من پاهامو جمع کردم، کف پاهام رو زمینه، کف دستام هم میتونم حالا رو زمین بذارم یا حتی رو فضای شکم بذارم. بعد اون 3 بخشی که خدمتتون توضیح دادم قشنگ دونه دونه متمرکز بشید و اینا رو یه ترتیب منقبض کنید. یعنی با هم دیگه شروع میکنیم، یعنی همونجوری که قرار گرفتیم. قسمت مقعد رو الان منقبض کردم، به داخل کشیدم، بعد قسمت دهانه واژن به داخل میکشی و بعد محل ریزش ادرار. خب اینو 3 ثانیه با هم نگه میداریم و بعد رهاش میکنید. میبینید ظاهر قضیه اصلا هیچی رو نشون نمیده چون کاملا داخلی هستش، ولی خودتون متوجه میشین، متوجه اون انقباض میشین. خب دوباره مقعد، واژن و محل ریزش ادرار. خیلی خوبه، مرسی. خب حالا که اصلا بحث خانوما هستش و میدونم خیلیاتون دنبال بارداری هستین، مشکلات ناباروری زیاد هستش، براتون ویدئوی ناباروری رو میذاریم، تمریناتی که کمک میکنه. حالا اونایی که در تلاش برای بارداری هستین در کنارش میتونید از این ویدئو هم استفاده کنید و اینکه براتون توی دیسکریپشن لینکش رو هم میذاریم که راحت تمرین کنید. خب بریم ادامه بدیم، یه دور دیگه با هم دیگه. این دفعه 1 کوچولو بیشتر نگه میداریم، 1 2 3 4 5 و رها میکنید. همونطور که گفتم اینو تا 10 دور هم میتونید برای خودتون قشنگ انجام بدید و کم کم تایمش رو افزایش بدید. حالا یه تمرین دیگه هم با هم میخوایم انجام بدیم که یه مقدار داینامیک تره، ولی واقعا لازم نیستش که خیلی تمرینات عجیب و غریبی باشه. همین تمرینات ساده که اینجا با هم مرور میکنیم به شما کمک میکنه. ببینید الان میخوایم با هم دیگه کاندراسانا رو با این تقویت عضلات کف لگن با هم داشته باشیم. یعنی کگل رو با این ترکیب میکنیم. کف دستا و کف پا رو فشار میدم، همزمان مقعد، واژن و محل ریزش ادرار رو منقبض میکنم، بلند میکنم. وقتی بلند میکنی لگن رو، دوستانی که تنگی کانال نخاعی دارید خیلی لیفت نکنید، زانوهاتون هم باز نشه دوستان. بعد آروم آروم همینجور که برمیگردونم اینو رها میکنم، 1-2 تا نفس ریلکس میکنم و دوباره 3 مرحله رو سعی کنید که
اجرا بکنید. اوایل ممکنه براتون سخت باشه، یکیش، دوتاش، حتی سه‌تاش نتونید اینا رو درست پیدا کنید، ولی با تمرین کم کم متمرکزتر میشید، جای صحیحش رو پیدا میکنید. یه دور دیگه با هم انجام میدیم، یکم بیشتر من مکس میکنم. مرسی. پس اینجا نفس جاریه ولی انقباض اون نواحی رو داریم. بعد آروم آروم برمیگردم. این تمرین حالا خوبه که یه کانتر پوزم بعدش داشته باشین به جهت اینکه خم به عقب بوده و قشنگ ریلکس میکنیم. مرسی که منو همراهی کردین. اینجا هم براتون تمرینات افتادگی رحم و تمرینات کامل کیگل رو میگذاریم. مرسی.